مجلسی رضوان الله علیه در بهار از کتابی مال شهید ثانی نقل کردیم. روایت این است که اوحی الله تعالی الی بعض الصدیقین. خب مقام صدیق میدونیم باز در فرهنگ اسلامی یکی از مقاماتی است که خدا انبیا را به این مقام توصیف میکنه. اون پیغمبر میگه که ان لی عبادا من عبیدی، در میان مخلوقات من یه عده بنده خاصی دارن من که اوصافی دارن. اینا وصف اصلیشون اینه که منو دوست میدارن. یحبوننی و احبهم، اونا منو دوست میدارن، منم اونا رو دوست میدارم. اونا مشتاق من هستن، منم مشتاق اونا هستم. اونها مرا یاد میکنن، منم اونها رو یاد میکنم. یه همچون بنده هایی دارم، اگر راه اینها رو بشناسی و از اینها پیروی کنی تو را دوست خواهند داشت. اما اگر از راه اونها عدول کنی، انحراف پیدا کنی از راه تو، بر تو غضب خواهند کرد. این صدیق، این پیامبر صدیق از خدا سوال کردی که من چگونه اینا رو بشناسم، علامتشون چیه؟ اینا کلاسایی هستن که روزها دنبال توجهشون به سایه هاست تا موقعی که شب جهان را فرا میگیره، تاریکی شب بر عالم سایه میاندازه. هر کسی محبوب خودش رو در آغوش میگیره، خلوت میکنه. هر کسی با محبوب خودش. روز منتظرند یه همچه شرایطی پیش بیان. این شرایط که پیش اومد، نصبوا الی اقدامهم، اونا تازه وقتی است که اینا راست می ایستند به نماز در پیشگاه من، به سجده می افتند، به صورتهاشون را روی خاک می زنند، با من به مناجات می پردازند با سخن خودم. یعنی هم قرآن می خونند اما هم در قرآن را که انهو دارند با من صحبت می کنند. بعضی ها آه می کشند، بعضی ها گله می کنند خدایا از فراق تو چجور کنید. این کارهایی که به خاطر من انجام میدن، اینا از چشم من دور نیست، جلوی چشم من توجه دارم که اینا به خاطر من، به خاطر محبت من چه سختی هایی را تحمل میکنن. خب اینا اینجورند، خدا با اینا چیکار میکنه؟ اینجا مرکز مقاومت است.